بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس یوسف را ندیدی؟ آن کودک عبرانی را میگویم. نه نمیدانم. تو را میآوردی. به پشت سر که نگاه کردم دیدم نیست. اصلا تو را با او چه کار؟ فلیح او را به من سپرد. اگر گم شود به سختی مجازات خواهم شد. فرار میکنی؟ از دست من فرار میکنی؟ چه شده؟ چرا بی‌تابی میکنی؟ نکند یوسف من لحظات بدی را سپری میکند؟ چی شده نبی خدا؟ حال یوسفم خوب نیست لیا. حال یوسفم خوب نیست.
تا تو باشی که دیگر فرار نکنی. صاحبان تو گفته بودن که گریز پایی، اما من پاهای گریز تو را خواهم شکست. گریز از چنگ من ممکن نیست. نه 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 دستم دستم. چه شده مرد؟ آرام باش ببینم. نمیدانم چه شد. به یک بار دستم درد گرفت. بی علت که چنین دردی عارض نمی شود. یا بار سنگینی بلند کرده ای یا به جای خورده یا مار گزیده. پشت سر قافله که می آمدم دیدم که آن غلام عبرانی نیست. دانستم که گریخته. پس از جستجو دیدم که پشت آن قبر پنهان شده. به قصد دنبی او را زدم که دیدم به یک بار دستم از کار افتاد. تا او را زدی دستت از کار افتاد؟ این کودک بیچاره طاقت سیلی تو را دارد؟ فکر نکردی خدای او از تو انتقام میگیرد؟ مردک، ما او را برای فروش میبریم. ناقص او که به کار ما نمیآید. چرا گریختی؟ نگریختم. مزار مادرم است. خواستم با او ودا کنم. قبر برده نام و نشانم ندارد، چه رسد به موقع. اینجا مزار مادر یک برده نیست. تو کیستی یوسف؟ سیلی او شدید بود. تو میدانی اگر میگریختی من چه بلایی سر آن میآوردم؟ او آدم بدی نیست. تنها از ترس مجازات من تو را تنبیه کرد. آیا از او کینه‌ای به دل داری؟ مرا برای کینه توزی تربیت نکردن. آفرین بر تو. اگر او را ببخشی من هم بندهایت را برمی‌دارم. دیگر مرا نخواهد زد. به خدای ابراهیم سوگند که از این پس به هیچ کس چنین اجازه‌ای نخواهم داد. تو یکتا پرستی؟ من مالک ابن زهر ابن عنقا ابن اسماعیل ابن ابراهیم هستم، از نوادگان اسماعیل ذبیح الله. تو فرزند که هستی؟ منم فرزند که؟ من فرزند چاه هستم. پس نمیخوای نام پدرت را بگویی؟ گفتم که فرزند چاه. من دیروز در همان چاهی که دیدید متولد شدم، هنگامی که پیک حق بر من ظاهر شد. من از سخنان تو سر در نمیآورم. اگر نمیخوای خود را معرفی کنی مانعی نیست، فقط او را ببخش. بسیار خوب، من هم او را بخشیدم. آفرین پسرم. با مزار مادرت ودا کن برویم. حرکت میکنیم. آماده شوید. سلام پدر.
سلام پدر. یوسف را پیدا کردید؟ مگر گم شده بود؟ شماها چرا زخمی شده اید؟ از این پس در بنی اسرائیل نه از خیر و برکت اثری هست و نه از مهر و محبت خبری. هنوز چیزی نگذشته گرگ‌های جان یوسف به جان یکدیگر افتادند. لاوی، من یوسف را به تو سپردم. اگر تو نبودی او را به صحرا نمی‌فرستادم. چرا از او مراقبت نکردی؟ چه بر سر یوسف آمده؟ چه بر سر یوسف آورده اید؟ حرف بزن! با تو هستم! نفرین خداوند بر شما! یوسف کجاست؟ حرف بزن! یوسف را چه کردی؟ بس کن لیا! یوسف را چه کردی؟ بس کن! یوسف چند مطلب نظر مرا به خود جلب کرده. نمیدانم شما توجه کرده اید یا نه. اگر در طوفان راه را گم نمی کردیم اصلاً به این سمت نمی آمد. و اگر چارپایان ما بر سر چاه توقف نمی کردن ما نیز توقف نمی کردیم. و اگر تشنه نبودیم آب نمی کشیدیم. همه این حوادث لطف خدا بود که این برده نصیب ما شود و به سود سرشاری دست یابد. آنچه روزی توست نصیب می شود. همه عوامل هستی دست در دست هم می دهند تا تو به قسمت خود آنچه خداوند مقدر کرده است برسی. در این سفر این برده عبرانی هم نصیب ما بود. نجاتم بده ای ایشدار بزرگ، نجاتم بده. این درد مرا میکشد. نجاتم بده، این درد مرا میکشد. نجاتم این درد مرا نجاتم بده. نجاتم بده ای ایشدار بزرگ، نجاتم بده. این درد میکشد مرا. آی دستم، نجاتم بده ای ایشدار بزرگ. این درد مرا میکشد.
بده ای ایشتر بوسه، نجاتم بده، این درد میکشد مرا. آی دستم، این درد مرا میکشد، نجاتم بده ای ایشتر بوسه. تو چه کردی؟ دستهای تو شفا بخشند. من کاری نکردم. همه این کار را میکنن. با کمی فشردن و نرم کردن در تقلیل مییابد. اما مالک تلاش بسیار کرد و نرمش بسیار داد، ولی هیچ فایده ای نکرد. به آسمان نگاه میکردی. تو ستاره پرستی؟ ستاره‌ای که به هنگام روز خاموش میشود قابل پرستش است. با این حساب ماه و خورشید را هم نمیپرستی، چون ماه در روز و خورشید در شب ناپدید میشن. خدای من خالق همه ایناست. خدای ازلی و ابدی، یک تا و بی همتا. ظاهرا تو در عین کودکی خدایی بهتر از خدایان من و قطمیر انتخاب کرده ای. خدایی که هم تو را دوست دارد و هم دعایت را اجابت می کند. این هم شد معبود؟ این همه زجر کشیدم و ناله کردم ولی هیچ کاری نکردم. من از تو سپاسگزارم یوسف، سپاسگزارم. در این چند ساعت از درد بازو چارم به لب رسیده بود. من از تو به خاطر آن سیلی باز هم پوزش میخواهم. پوزش میخواهم یوسف. سیلی خوبی بود. اگر آن سیلی مقدمه هدایت شما گردد، من از آن سیلی راضیم. من از اهالی همین منطقه و برادر راه هستم. همیشه راهنمای کاروانیان بودم، اما این بار گویا شما راهنمای ما شدید. هدایت به دست اوست. هر که را بخواهد هدایت میکند و هر که را بخواهد در تاریکی و ضلالت باقی میگذارد. من نمیدانم این کودک کیست، ولی دیشب دیدم که با یک دعا دست قطمیر را شفا داد. او رابطه خوبی با خدای آسمانی خود دارد. شاید از اولیاست. لازم نیست که برای شفای دست قطمیر رو از اولیای خدا باشد. دیروز گفتم که اگر یوسف او را ببخشد شفا خواهد. خواب را چه میگویی؟ من او را دیدم که به هر کجا عبور میکرد سرسبز میشد. خواب که ملاک نیست. تو خدای یکتا را نمیشناسی. به هر کس ظلم کنی مجازاتت میکند، یا در این دنیا یا در جهان باقی. اگر مظلوم از تو بگذرد، خدا نیز از تو میگذرد. اینجا منطقه سرسبز و خرمی بود. امسال کمبود باران محصولات آن را تهدید می کند. من از اهالی همین منطقه هستم. اگر باران نبارد قحطی همه را از پای در می آورد. خداوند نسبت به بندگان خود رئوف و مهربان است. جناب مالک، حال یکی از کاروانیان خوب نیست. با من بیایید.
مدتی است بیمار است، اما امروز شدت پیدا کرده. حال او اصلا خوب نیست. نفسهایش به شمارش افتاده. دیگر امیدی به او نیست. اما چاره چیست؟ نمیتوان او را به حال خود رها کرد. برای او تخت روانی درست کرده. به حیوانی ببندید تا با فاصله به دنبال کاروان بیاید. شما خوب میشوید. مرگ و زندگی هم به دست خداوند است. پسر جان برو، دیگر به من امیدی نیست، به زودی خواهم مرد. من در کنار شما هستم. شما خوب میشوید. مرگ و زندگی هم به دست خداوند است. ناامید نباشید. تو چرا با این بیمار همراه شدی؟ هرچی به او گفتم گوش نکرد. من نمیتوانم او را تنها بگذارم. اجازه دهید با او باشم. بیماری او شدید است. کاری از دست تو ساخته نیست. خداوند یاری کنندگان را دوست دارد. نگران من نباشید. مراقب او باش. ولی این پیرمرد خوب شده. میبینی؟ او از مرگ نجات پیدا کرده. تو خوب شده ای؟ میبینی که خوبم. تو او را خوب کردی. من؟ همان گونه که دست قطمیر را شفا دادی. خداوند شفا میدهد. من فقط دعا کردم. جناب مالک بیایید ببینید بیمار شفا یافته. بیایید ببینید. تو چرا این همه اصرار داشتی به همراه بیمار باشی؟ من نیز چون تو راهنما هستم.
راهنمای خوب آن است که همه افراد کاروان را سالم به مقصد برسانند. چه اتفاقی افتاده؟ یوسف گفت از تخت روان پیاده شو، راه برو. من همچنین کردم. میبینی که حالم خوب هست. تو بهبود یافته ای؟ من جانم را مدیون یوسف هستم. اگر مراقبت و همراهی او نبود، بدون شک کار من تمام شده بود. این مراقبت ناچیز از عهده همه برمیآید. من کاری نکردم. این بیمار در حال مرگ بود و هیچ امیدی به او نداشتیم. من نمیدانم خدای تو چگونه خدایی است. همانقدر میدانم بسیار قدرتمند است و تو را نیز دوست می‌دارد. دیدم که تو در حقم دعا می‌کردی و همان دعا حال مرا دگرگون کرد. حرکت می‌کنی؟ این باران به یمن وجود یوسف میبارد. آنجا مرز کشور مصر است. امروزی راه بیش نیست. به زودی به نگهبانان مرزی میرسیم. تا اینجا که آمدیم نگهبان مرزی ندیدیم. شام، کنعان و حجاز و دیگر بلاد همه ملوک و طوایفی اداره میشوند و دارای حدود و ثغور مشخصی نیستند. اما مصر کشور متمدنی است، دارای نظم و نظام پیشرفته، مرزهای مشخص و ارتش و حکومت می باشد. فراعنه مصر قدرتمندترین حاکمان جهان. خداوندا، در این دیار غربت خود را در پناه تو قرار میدم و از تو یاری می‌طلبم. این هم مرز مصر.
خدایا خود را به تو می سپارم. در این سرزمین عجایب من جز تو کسی را ندارم. هستید؟ از کجا می آیید؟ مالک ابن زهر هستم از بابل. می توانید بروید. آنها شما را می شناختن؟ آری که می شناسن. ما سالهاست برای تجارت به مصر سفر می کنیم. مصر سرزمین کهنسال و متمدن است. با شام و کنعان بسیار تفاوت دارد. لباس های عجیبی داشتن. آری، با این سربند چهره آنها شبیه مار کبرا شده است. اینجا به سرزمین مار معروف است. مصریان معتقدند که یک اژدهامار بزرگ حافظ سرزمین مصر است. ما هم گاو و گوسفند داریم، اما نه این همه. اینها خیلی ثروتمند هستند. همه این احشام و مزارع سرسبز یا متعلق به خدای آمون و معابد مصر هستند یا متعلق به فرمانروای مصر آمون‌هوتپ. همه مردم مصر برای اینها کار میکنند. از خود چیزی ندارند. یعنی خدای مصر گاو و گوسفند داره؟ همه چیز از آن خداست. چه اشکالی دارد؟ خداوند همه چیز خلق کرده، اما نه برای خودش. این همه گربه اینجا چه میکنن؟ خدای مردم این شهر گربه است. اینجا معبد شهر میباشد. شهر بسته. مردم اینجا گربه را خیلی دوست دارن. این گونه به من نگاه میکنه. من که گربه پرست نیستم. همه خدایان که چون خدای تو بی عیب و بی نظیر نیستن. جناب مالک، خدای مردم این شهر گربه است. غذا هم میخورد. خیلی هم تعجب نکن. خدایان این سرزمین احشام، مراتب و زن و فرزند هم دارند. پس در مصر یکتاپرستی نیست؟ اصلا یکتاپرستی جرم است و شما هیچگاه نه سخنی از یکتاپرستی بگو
و نه به خدایان مصر اهانت کنید. مردم تحمل نخواهند کرد. چه رود بزرگی؟ نیل همین است؟ این بچه نیل است، یکی از شاخه‌های نیل. نیل خیلی بزرگتر و باشکوه‌تر از این است. چرا مقدس؟ چون مردم مصر همه چیز خود را از نیل دارند. نیل نبود مصر هم نبود. ابتدای نیل را تا کنون کسی ندید. میگویند تنها خدایان به سرمنشأ نیل راه دارند. این رود از جنوب به سوی شمال حرکت می‌کند و به مدیترانه می‌ریزد. ما اکنون از شمال به جنوب شهر قدیمی تبس می‌رویم. تبس شهر خدای آمون است. آن سوی نیل دنیای غرب است. دنیای مردگان. آن هرم‌های بزرگ مقبره فراعنه مصر هستند. اینجا را ممفیس گویند. جایی که نیل به شاخه‌های گوناگون تقسیم می‌شود. اگر یوسف را به یکی از ثروتمندان مصری بفروشیم، هم یوسف به نعمت و آسایش دست خواهد یافت، اما به سود سرشاری خواهیم رسید. ای کاش میشد یوسف را نفروشیم. در نهایت چه؟ سوی جنوب می رویم و در سمت راست ما باز هم دنیای مردگان غرب واقع شد. آن کشتی مخصوص حمل اجساد است. در این طرف نیل که ما هستیم شهر باستانی تبس قرار دارد. شهر تبس شهر خدایان مصری است و مقر حکومت آمنحتپ فرمانروای مصری هم در این شهر است. شهر تبس را شهر خدای آمون هم می‌خوانند. نگاه کن، از دور تبس پیداست. این هم تبس، شهر 100 دروازه. 100 دروازه؟ 10 دروازه بیشتر ندارد. اما مسافرانی که تبس را می‌بینند در بازگشت به بلاد خود از آن به عنوان یک شهر 100 دروازه یاد می‌کنند. مالک ابن زهر هستم از بابل.
چه شده؟ چرا نمیخوابی؟ نگرانم که فرار کنی. تو که هستی؟ چگونه موجودی هستی؟ قبلا پاسخ این سوال را گفتم. یوسف، خدایان من در مقایسه با خدای تو ضعیف و ناتوانند. برای من کمی از خدایت میگویی؟ خدای تو حاضر و ناظر است و همه جا در دسترس. من دیدم که به سهولت با او ارتباط برقرار میکنی. او هم ندای تو را میشنود و دعایت را اجابت میکند. من یقین دارم که تو با دیگر انسان ها متفاوتی. قدرتی در تو هست که تو را بر هر کاری توانا میکند. بر هر کاری که خدایم راضی باشه. این خدای تو کیست که همه جا یاور و پشتیبان توست؟ تو به خوبی را وصف کردی. میخواهم به او ایمان بیاورم. تو به او ایمان داری. نیازی به ایمان مجدد نیست. ایمان دارم. تو خدای مرا حاضر و ناظر خواندی. او را بر هر کاری توانا میدانی. او از نظر تو شنونده هر ندا و پاسخگوی هر دعاست. تو خدایان خود را ضعیف و ناتوان خطاب کردی و این عین ایمان است. یعنی من اکنون چون تو یکتاپرستم؟ تو از شبی که دست قطمی شفا یافت یکتاپرست شده ای. من از سوالهای آن شب تو فهمیدم. تو کیستی؟ چرا حرف نمیزنی؟ به ظاهر برده اما در باطن بر همه ما آقا و سروری. تو را به خدای یگانه بگو. تو سوگند نده که اجازه گفتن ندارم. همانقدر بگویم که همه این حوادث به اراده خداوند است و همون یوسف را برای هدفی مقدس به مصر آورده است. کدام هدف؟ لااقل هدفت را بگو. نمیدانم. در آینده روشن می شود. من نخواهم گذاشت که مالک تو را بفروشد. مانع خواهم شد. خداوند بر همه چیز آگاه است. اگر او مرا بر نمیپسندد من نیز راضیم. بروید و بخوابید و نگران بردگی من نباشید. هنوز هم نمیخوایی نام پدرت را بگویی؟ گفتم که فرزند چاهم. همان چایی که تو را از آن بیرون آوردم. باشد، نگو. در نهایت که خواهم دانست.